توصیه ما به همه حامیان رژیم جنایت پیشه صهیونیستی اینه که قدردان ارزش اقدام مسئولانه و متناسب جمهوری اسلامی ایران باشند و به جای انتخاب الفاظ و عبارات نامتناسب در ارتباط با جمهوری اسلامی ایران، رژیم غاصب صهیونیستی رو از شرارت بیشتر که تبعات و آثار غیرقابل محاسبه اون بیش از همه برای همین رژیم خواهد بود برحذر بدارند. The main mission for the Arrow system was Iran, even 24 years ago, and here we are standing today when we brought that system, the Arrow 2, the Arrow 3, dealing with the main target that we brought that system. And I think that the fact that we are talking today about 99% of success interception by the Arrow 2, the Arrow 3, it means that we build it correct, right, effectively to deal with the relevant threats. For us, it was a combat proven for all of our effort in the last more than 2 decades.
با توجه به نقض مقررات بین المللی دریانوردی از سوی کشتی مد نظر و همچنین عدم پاسخ مقتضی به سوالات مطروحه از سوی مراجع ذی‌ربط ایرانی، کشتی مذکور به منظور انجام بررسی‌های لازم به داخل آبهای سرزمینی جمهوری اسلامی ایران هدایت شده.